اینجا بکشنم خودش کارخان داره. بیا برشته است. نونه رو آردش رو باید بذاری تا چیز بشه تورش بشه نه؟ یا خورده یعنی چقدر یه ساعت 2 ساعت آره؟ بعد بیاد آماده بشه باید پف کنه توی خمیر جوجی بله بله پفی میشه اون موقع یعنی خمیر خوب بر اومده خب صبح میزنیم تا شب تا ظهر نوناشو میپزیم بله بعد از ظهر تا غروب نوناشو میپزیم اونایی که خمیری که میزنیم خب سخت و چسب بسنش تنور؟ سخته یه نه سختی‌های خودشو داره خودشو داره ولی خوبه با مردم دیگه انقدر اینو همه مسافرها رو میبینی و خیلی هم عالی دلت باز میشه از همه قوم بدیم میان یکی بزنم یا اون یکی بزنم داخل از همه تنور؟ جای ایران میان یک کم بده یوسفو یه دونه یوسفو خب اینم یه غذای مسافرت اونا چه آمادن کردن؟ سلام دوستان، امروز که به اتفاق خانواده رفته بودم به مزرعه زعفرون تصمیم گرفتم یه خورده گلبرگ زعفرون گرفتم. الان میخوایم با هم دیگه پاکش کنیم، با ما همراه باشین. گل زعفرون از 3 بخش تشکیل شده. بخش زردن که به آن کلاهک و بخش بنفشه به آن گلبرگش میگن. زعفرون این ریشه هایی که داخل هستن به این نگین زعفرون میگن. اینو از اینجا جدا میکنن و این زعفرون رو میذارن اینجا. این زعفرون دیگه آماده است برای خوش شدن و استفاده. گلبرگ زعفرون میتونه برای دمنوش، از دمنوش استفاده کرد و اینا. و خیلی هم خواص دارویی داره، کاهش فشار خون، درمان سرطان، امروزی باعث شده تسکین دردهای عضلانی و کمک به قلب. حتی این گلبرگ
خاصیت درمان افسردگی را نیز دارد و الان ما اینا رو جدا میکنیم از هم و نجین رو میبریم واسه خشک کردن و استفاده در غذاها که رنگ طبیعی غذاهاست. خیلی هم طعم و عطر شیرینی به غذا میده و غذاها رو خوشمزه تر میکنه. با ما همراه باشید.